روزتون خوش دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریداز انبافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این دستکش بسیار زیبا رو داشته باشیم به این شکل. قبل از اینکه آموزش رو ببینیم، اگر که عضو کانالم نیستید حتما دکمه سابسکرایب رو فعال بکنید که من با آموزش های متنوعی در این کانال در خدمتتون هستم. بریم با هم بی معطلی این آموزش زیبا رو ببینیم. خب برای بافت این دستکش من دارم از قلاب شماره 2.5 استفاده میکنم. نخم هم نخ آلیز آنگورا گلد هستش و اینکه از این قسمت بافت ما شروع میشه. ما به تعدادی که میخوایم اندازه این قسمت مچمون باشه شروع میکنیم به زنجیره زدن. یعنی میام اول یه گره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15. یه دونه دیگه اضافه تر. در واقع من الان 16 تا زنجیره زدم. زنجیره اول رو رها میکنم، میام داخل زنجیرهای بعدی که میشه 15 تا، شروع میکنم به بافت پایه های کوتاه. پس روی هر زنجیره من یک پایه کوتاه میبافم. خب ببینید من تا انتها بافتم، میام یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، شروع میکنم از این گندمی پشتی رو میگیرم و پایه های کوتاه رو میبافم. پس به این شکل میگیرم و روی هر گندمی فقط گندمی پشتی. در هر رج همین کار رو انجام میدم. پس تا انتها میبافم، دوباره رج بعد رو بهتون نشون میدم. خب ببینید به انتهای رج رسیدم، میام اینجا این گندمی رو میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم پشتی رو. دوباره یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. این زنجیره‌ای که زدیم، پس میام از پایه اول شروع میکنم به بافت. دوباره که بافتم تموم شد، دوباره تک زنجیره میزنم، رج بعدی. به همین ترتیب ادامه میدم. ببینید الان برای من به این حالت، به این اندازه شد. حالا برای من کافیه، یکی دوست داره بلندتر باشه، یکی دوست داره کوتاه‌تر باشه. این دیگه بستگی سلیقه‌ای، کاملا سلیقه‌ای و بستگی به خودتون داره. پس من دور تا دور مچم رو میبافم و برمیگردم. خب ببینید من بافت رو انجام دادم. الان اگر بگیرم روی دستم به این حالت به هم وصل بکنم، ببینید به این شکل هم کش میاد. برای من همین مقدار کافی بود. ببینید چند رد شده؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 تا من به این شکل بافت رو انجام دادم. 15 تا از این حالت ها، یعنی 15 تا دوتا، چون با این حساب کنیم در واقع من 30 رج بافتم. حالا میام به این شکل میگیرم، میخوام دوختم رو انجام بدم، با همین قلاب این کار رو انجام میدم. میام به این شکل میگیرم و یک بس میزنم. حالا میام این نخ رو میارم این قسمت، میام اینجا روی گندمی اول و از این قسمت هم این گندمی رو میگیرم، از قسمت یعنی این گندمیمون که هست قسمت جلویی رو میگیرم و بعد به این شکل از 3 تا عبورش میدم. دوباره میام روی بعدی به این شکل میگیرم، از این قسمتم این گندمی رو میگیرم و به این حالت یکی میکنم. دوباره میام از این قسمت میگیرم،
این خطو، از اینجا هم این گندمی رو و به این شکل از 3 تا باید عبورش بدم. به این حالت. دوباره میام روی بعدی، این خط رو میگیرم، از این هم به این شکل و به این حالت عبورش میدم. ببینید به این حالت گندمیایی روی بافتم ایجاد میشه. پس تا انتها به همین شکل ادامه میدم. خب ببینید من تا انتها این بافت گندمی رو انجام دادم. پشت کار هم شما از هر دو طرف میتونید. ببینید این قسمت هم به این شکل. منتها من از همینجا، یعنی این حالتی که داره، از همینجا کارم رو شروع میکنم. حالا میخوایم مدل رو ببافیم. میام 3 تا زنجیره میزنم درجه اول. همینجا میام 1 پایه بلند، 2 تا زنجیره و دوباره همونجا 2 تا پایه بلند میبافم به این شکل. حالا بعد از بافت روی این قسمت این یه دونه رو رها میکنم، میام اینجا، میام این قسمت شروع میکنم دوباره 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند. دوباره یه دونه پایه رو رها میکنم، میرم داخل بعدی، دوباره میام 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند میبافم. دوباره این خونه رها میرم داخل خونه بعدی. ببینید کار رو. پس تا انتها من به همین شکل میبافم. خب ببینید من به انتهای رج رسیدم. از این گلا 1 2 3 4 5 6 7 8 تا دارم. میام حالا به 3مین زنجیره بستم رو میزنم. حالا میخوایم این پترن رو شروع کنیم به بافت. میام یه تک زنجیره میزنم، 2 دور نخ روی قلاب. ببینید از این گل میام وسط 2 تا پایه بلند به این شکل میگیرم و به این حالت 1 پایه میبافم. حالا میام داخل این فضای 2 زنجیره 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند میبافم. دوباره 2 دور نخ روی قلاب. ببینید میام از اینجا به این شکل میگیرم و به این حالت میبافم. دوباره 2 دور نخ روی قلاب. ببینید از وسط 2 تا پایه میام به این شکل میگیرم و پایم رو میبافم. دوباره میام تو این وسط 2 زنجیره 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند میبافم. حالا 2 دور نخ روی قلاب. میام این قسمت به این شکل میگیرم، جهتش قلابم رو به پایین میشه و بافت رو انجام میدم. 1 بار دیگه 2 دور نخ روی قلاب. ببینید از وسط 2 تا پایه میام به این شکل میگیرم به این حالت و میام اینجا 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند تا انتها به همین شکل بافته میشه. خب ببینید من تا انتها به همین شکل بافتم. حالا میام به این قسمت که پایه دوب بافتیم 1 بست میزنم.
دوباره همین قضیه تکرار میشه. یه تک زنجیره میزنم، 2 دور نخ روی قلاب، میام وسط، ببینید اینجا این قسمت وسط این 2 تا پایه به این شکل میگیرم و یک پایه به این حالت دوبل میبافم. حالا داخل این فضای 2 زنجیره 2 پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره میزنم و 2 تا پایه بلندم رو میبافم. حالا 2 دور نخ روی قلاب، میام این قسمت به این شکل میگیرم و پایه دوبل رو میبافم. ببینید دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام از این قسمت ما بین این 2 تا پایه به این شکل میگیرم، پایه دوبل رو میبافم. دوباره میام تو این فضای 2 زنجیره 1 و 2 تا زنجیره میزنم، دوباره 1 و 2 دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام از اینجا به این شکل میگیرم و پایه دوبل رو میبافم. به این ترتیب من برای این ارتفاع کارم، ببینید من این رو دستم کنم، ببینید کار به این شکله. من تا 60 1 2 3 4 5 6 7 8 تا من به این شکل بافتم برای ارتفاع دست خودم. پس من 8 رج به این شکل می بافم و بعد برمیگردم. خب ببینید من 8 رج به این شکل بافتم. الان از اینجا بشماریم 1 2 3 4 5 6 7 و 8. بعد از بافت 8 رج حالا باید 60 رو اینجا جا بذاریم از این بافت. پس من میام بعد از اینکه بست رو زدم یه تک زنجیره میزنم. حالا 3 تا به این شکل میبافم. به این قسمت دوختمون بود که ابتدای کارمون بود، اینجا بست زدیم. حالا میبافم. پس 3 تا به این شکل بافته میشه. 2 تا پایه، 2 زنجیره، دوباره 2 تا پایه، 2 دور نخ، میام به این شکل، 2 تا دیگه باز میبافم، یعنی در واقع 3 تا به این شکل، 3 تا گل میبافم. خب ببینید 1 2 3 تا بافتم. حالا باید 2 تا گل ما جا بذاریم. پس 1 2 تا جا میذارم، میام اینجا بست میزنم. ببینید 60 من درست شد. حالا دوباره 3 تا گل بعدی رو میبافم. دوباره یه تک زنجیره اینجا میزنم، چون بست زده بودم تک زنجیرم رو میزنم که راحت تر بتونم ببافم. 2 تا زنجیره، سه تای دیگر رو میبافم. ببینید حالا که این قسمت جدا شد، بعد از جدا شدن 1 2 3 4 رج دوباره باید بافته بشه. پس بعد از جدا شدن اینجا 1 2 3 4 5 رج بافتم. از اینجا بخوایم حساب بکنیم 1 2 3 4 5 بعد از اینکه این قسمت جدا شد. خب ببینید من اون مقدار رو بافتم. حالا انتهای کار یک حالت زیبای این شکلی، ببینید مثل این نیست. در انتهای کار این کار رو انجام میدیم و بعد دیگه دستکش ما کارش تموم میشه. خب من اینجا بستم رو زدم، یه تک زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. میام روی این پایه دوبلی که بافتیم از پشت کار میشه این قسمت. در واقع ما الان اینجا 1 2 3 تا
بعد اینجا 1 2 3 تا، دوباره اینجا 1 2 3 تا، اینجا هم میشه 1 2 3. پس زمانی که ما کار رو برمیگردونیم به این شکل، از پشت کار میام روی این پایه بلند برجسته یک پایه کوتاه، روی این دو تا پایه بلند بعدی هم یک پایه کوتاه. به این دو تا زنجیره کاری ندارم، میام اینجا دوباره یک پایه کوتاه، میام روی پایه بلند یک پایه کوتاه، میام به این پایه دوبل یک پایه کوتاه، میرم گل بعدی دوباره به همین شکل، پایه دوبل، دو تا پایه بلندم که میشه 3 تا، روی هر کدوم یک پایه کوتاه از جلو میبافم، دوباره 1 2 و 3. باز میرم این قسمت به همین ترتیب میبافم و در انتهای کار بس میزنم و دیگه کار من تموم میشه. ببینید کار به این شکل در اومد و این هم پایان کار.